بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنونده های محترم، دوستا، انشالله امروز قسمت دوم مسئله قرائت بر سر قبر را ادامه میتیم و بیانش میکنیم. اولین استدلالی که می داشته باشیم از سنن کبرای امام بیهقی مجلد 4 صفحه 240 هست، باب 137. باب وضع میکنه که باب ما ورد فی قراءت القرآن عند القبر. صاحب از این کتاب شخصیت عظیم و بزرگ و عالی شانی است و در امت اسلامی یکی از جمله محدثین مقبول نزد امت هست. حدیث بیان میکنه اخبرنا ابو عبدالله الحافظ حدثنا ابو العباس محمد بن یعقوب حدثنا العباس بن محمد. به می شکل تایی که سند میرسه دیروز اگرچه امی طور نمونه در التذکره ای روایت پیش شد، اما اینجا روایت تمام وجود داره، او را پیش میکنیم. حدثنا مبشر بن اسماعیل عباس بن محمد قال سألت يحيى بن معين عن القراءة عند القبر فقال برای ما گفت که حدثنا مبشر بن اسماعیل الحلبي عن عبد الرحمن بن العلا بن اللجلاج عن ابيه انه قال لبنيه، از برای پسرای خود گفت اذا ادخلتموني قبری، وقتی که مرا داخل کردین در قبر، فضعونی فی اللحد، و گذاشتین یا بگذارین در لحد، و قولوا بگوین بسم الله و علی سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. این قول را بکنین که به اسم خدا و به سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم داخل کردیم، یعنی به این اسم داخل کنین مرا. و سنو علی التراب سنن، بندازین بر ما بالای مخاک. و اقرأ عند رأسی، و قرائت بکنین در نزد سر ما، اول البقرتی، اول سوره بقره را، و خاتمتها، و خاتمه سوره بقره را. فإني رأيت ابن عمر يستحب ذلك، ما میگه ابن عمر صحابی جلیل القدر دیده بودم که مستحب میشمردی مسئله را. بناهن ما و مسلمانایی که این مسئله را نیک و مستحب میشمارن، اونا با قول ابن عمر هستن. و ابن عمر کی گفته میتانه که گمراه بود؟ نعوذ بالله من ذالک. ابن عمر راه یافته بود، کسی که هادی از برای امت باقی مانده، یک ستاره درخشان از برای هدایت و رشد بود. بناهن او کسایی که مسئله را مستحسن می شمارن هم انشالله به فلاح و رستگاری هستند. حتما پارسال تقریبا 8-9 ماه قبل می شود که با یکی از جمله علما در همین مسئله بحث کردیم. این حدیث را برایش پیش کردم، اعتراض کرد، گفت که العلا ابن اللجلاج ضعیف است. دو جواب از این، یک جواب به این شکل کردم که بالفرض و المحال قبول کنم که این ضعیف است. ما مگر از این حدیث فرضیت ثابت می کنیم؟ در موارد فضائل و استحبابی خو حدیث ضعیف مقبول است، چرا از این مسئله انکار میشه؟ یک جواب بود. جواب ثانی دوستا که ابن حجر در تقریب و تهذیب می فرماید که این شخص مقبول است، و شما علامه ذهبی در تهذیب و تهذیب الکمال فی اسماء الرجال در مجلد 3 می فرماید که شخصیت ثقه است. از ابن معین این مسئله را ثقه بودنش روایت است که ابن معین، یحیی ابن معین، رئیس محدثین است، اینامی امیر المؤمنین فی الحدیث، اینامی فرماید که اینا ثقه هستند. پس اعتراضی هم باقی نمیمانه.
این حدیث را کتب بیشتری روایت کرده، مشکات شریف، سایر کتب روایت کرده. کتاب دیگری که به دست دارم عمل الیوم واللیله، ابی عبدالرحمن احمد بن شعیب النسائی، صاحب کتاب سنن نسائی. از جمله صحاح سته کتابی است به نام سنن نسائی داریم. صاحب سنن نسائی یک کتابی در یک مجلد به نام عمل الیوم واللیله دارد. در او کتاب در صفحه 308 حدیث نمبر 1082 و 1083 روایت دارد. اخبرني محمود بن خالد قال حدثنا الوليد قال حدثني عبد الله بن المبارك عن السليمان التيمي عن ابي عثمان عن معقل بن يسار می فرماید که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر علیه السلام فرمود، احادیث مرفوع است، اقرأوا علی موتاکم یاسین، قرائت بکنین بر مرده هایتان سوره یاسین را. روایت دیگر را متصل پیش میکنه که اخبرنا محمد بن عبد الاعلی قال حدثنا معتمر عن ابیه عن رجل عن ابیه عن معقل بن یسار ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، گفته و یاسین قلب القرآن، یاسین قلب قرآن است، لا یقرأها رجل، قرائت نمی کنه سوره یاسین را الا او شخصی که یرید الله ولدار الاخره، او کسی که اراده رضای الله منان و کسب دار آخرت را داره، مگر اگر کس تلاوت کرد الا غفر له، خداوند برایش مغفرت میکنه. اقرأوها علی موتاکم، شما ای را قرائت بکنین بر مرده هایتان تایی که ثوابش برسه به سبب و برکت و تسببی قرآن و به توسل به آیات کریمه و به سور قرآنی مرده شما بخشوده شوه. یک سبب از برای بخشیدن مرده نزول رحمت الهی به واسطه تلاوت قرآن هست. بنابراین شما یاسین را تلاوت بکنین. به می خاطر از هم کتب فتاوای ما گرفته که شما بالای این حدیث را، این بالای مرده هایتان شما قرائت قرآن بکنین. این حدیث را کتاب مصنف ابن ابی شیبه هم روایت کرده و روایت دیگری هم در مصنف ابن ابی شیبه وجود داره که از صحابی است رضی الله عنه. حدثنا وکیع عن حسان بن ابراهیم عن نمیة الازدی عن جابر بن زید انه کان یقرأ عند المیت سورة الرعد. سوره رعد را میخواند. انشاءالله این در درس فردا روایت دیگری هم به معنای ازی که افعال صحابه کرام رضی الله عنهم را برایتان پیش میکنیم. اما این باب هایی که در این مورد گذاشته شده کتب کثیر این باب ها را گذاشته. شما مراجعه به کتاب شرح الصدور به شرح حال الموتى والقبور جلال الدین عبدالرحمن السیوطی، یکی از جمله خاتمه محدثین، اینا کتابی نوشته کردن، زخیم کتاب است در این مورد. باب 51 در این مورد وضع کردن که باب فی قراءة القرآن للمیت و علی القبر، باب در قرائت قرآن از برای مرده یا بر سر قبر. در اینجا قدر استدلال کرده که از برای یک شخصی که منصف باشه مجال انکار باقی نمیمانه، مجال انکار باقی نمیمانه. یک روایت شما میخوانم. مخرج عبدالعزیز صاحب الخلال بسنده عن انس رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال من دخل المقابر، کسی که به مقابر داخل شد، فقرأ سورة یاسین و قرائت سوره یاسین را کرد، خفف الله عنهم، تخفیف میکنه خداوند جل و علا از اهل مقابر، و کان له بعدد من فیها حسنات، و می باشه از برای شخصی که قرائت کرده با عدد و اشخاصی که در اونجا دفن هستن حسنه می باشه. بنان دوستا
یک امر شرعی است. ولله الحمد پارسال که او بحث و مناظره صورت گرفت، او شخصیت یا او عالم اسمش مناسب نمیدانم بگیرم، شخصیتی بود که 5 سال درس حدیث کرده بود. وقتی که من با امرایش مناظره می کردم دمو وقتا می گفت من ترمیزی شریف تدریس می کنم. حنفی هم بود، خود را حنفی می گفت و در فاریاب از جمله فاریابی ها بود. در فاریاب یک مجمع یا یک قومی را به اختلاف واقع کرده بود. با امرایشان بحث را پیش بردیم. در 3 روز لله الحمد باز قانع به این مسئله شد که مسئله جواز داره. به جواز الحمدلله قانعش کردیم و مسئله را قبول کرد. از الله منان انصاف را طلب داریم. خداوند جل و علا به همه ما و شما انصاف نصیب بگردانه. جزاکم الله خیرا. السلام علیکم.